به نام خالق هستی. 48 قانون قدرت. قانون ششم. قبل از اینکه خواندن کتاب را آغاز کنم، از شما دوستان عزیزم درخواستی دارم. لطفاً کامنت انگلیسی برای ما بگذارید و کانال ما را به دوستان خود معرفی کنید. توجه دربار به هر قیمتی، داوری، هر چیزی در ظاهرش قضاوت می شود. هرگز اجازه ندهید که میان جمعیت گم یا در غفلت دفن شوید، برجسته شوید. در همه حال مشکوک باشید. با ظاهری بزرگتر، سرگردانتر، مرموزتر از توده های بیمزه و ترسو خود را تبدیل به آهنربای توجه کنید. بخش اول، نام خود را با چیزهای هیجان انگیز و رسوایی احاطه کنید. با ایجاد یک تصویر فراموش نشدنی و حتی بحث برانگیز توجه را به خود جلب کنید. هر کاری انجام دهید تا خود را بزرگتر از زندگی نشان دهید و بیشتر از اطرافیانتان بدرخشید. هیچ تفاوتی بین انواع توجه قائل نشوید. بدنامی از هر نوعی قدرت را به همراه خواهید داشت. بهتر است به شما تهمت و حمله شود تا نادیده گرفته شوید. رعایت قانون. پیتی بارنوم، شومن برتر قرن 19 آمریکا، کار خود را به عنوان دستیار صاحب یک سیرک، آرون ترنر، آغاز کرد. در سال 1836 سیرک در میرلند برای یک سری اجرا متوقف شد. صبح روز افتتاحیه، بارنوم با پوشیدن کت و شلوار مشکی جدید در شهر قدم زد. مردم شروع به تعقیب او کردند. یکی از جمعیت تجمع کننده فریاد زد که او کشیش افرایم کی آوری، بدنام مردی است که از اتهام قتل تبرئه شده است، اما هنوز هم بیشتر آمریکایی ها معتقدند که گناهکار است. گروه خشمگین کت و شلوار بارنوم را پاره کردند و آماده بودند که او را بدون محاکمه مجازات کنند. پس از درخواست‌های ناامیدانه، سرانجام بارنوم آنها را متقاعد کرد که به دنبال او به سیرک بروند، جایی که او می‌تواند هویت خود را تایید کند. یک بار ترنر پیر تایید کرد که همه اینها شوخی عملی هستند. او خودش این شایعه را منتشر کرده بود که بارنوم آوریست. جمعیت پراکنده شدند، اما بارنوم که تقریباً کشته شده بود سرگرم نشد. او میخواست بداند که چه چیزی میتواند رئیسش را به انجام چنین حقه‌ای وادار کند. ترنر پاسخ داد: آقای بارنوم عزیزم، من همه چیز به نفع ما بود. به یاد داشته باشین تنها چیزی که برای اطمینان از موفقیت نیاز داریم بدنامیه. در واقع همه در شهر درباره این شوخی صحبت می کردند و سیرک آن شب مملو از جمعیت بود و هر شب در آناپولیس می ماند. بارنوم درسی آموخته بود که هرگز فراموش نمی کرد. اولین سرمایه گذاری بزرگ خود بارنوم موزه آمریکایی بود، مجموعه‌ای از چیزهای عجیب و غریب واقع در نیویورک. روزی گدا در خیابان به بارنوم نزدیک شد. بارنوم به جای اینکه به او پول بدهد، تصمیم گرفت او را استخدام کند. با بردن او به موزه، آجرهای گرم را به مرد داد و گفت که یک مدار آهسته از چندین بلوک ایجاد کند. در برخی از نقاط او باید یک آجر را روی پیاده رو می‌گذاشت و همیشه یک آجر را در دست داشت. در سفر بازگشت او قرار بود هر آجر خیابان را با آجری که در دست داشت جایگزین کند. در همین حال او باید جدیت قیافه خود را حفظ می کرد و به هیچ سؤالی پاسخ نمی داد. پس از بازگشت به موزه قرار بود وارد شود، داخل آن قدم بزند.
از هر در پشتی خارج شود و دوباره همان مدار آجرکاری را بسازد. در اولین قدم زدن این مرد در خیابان چند صد نفر حرکات مرموز او را تماشا کردند. در دور چهارم تماشاگران دور او جمع شدند و درباره آنچه او انجام میداد بحث کردند. هر بار که وارد موزه میشد افرادی را دنبال میکردند که برای تماشای او بلیت میخریدند. بسیاری از آنها توسط مجموعه های موزه پرت شدند و داخل ماندند. در پایان روز اول مرد آجری بیش از 1000 نفر را به موزه کشاند. چند روز بعد پلیس به او دستور داد که از راه رفتن خودداری کند. جمعیت مانع از تردد شده بود. آجرکاری متوقف شد، اما هزاران نفر از نیویورکی ها وارد موزه شده و بسیاری از آنها تبدیل به پیتی بارنوم گردیده بودند. بارنوم گروهی از نوازندگان را در بالکن مشرف به خیابان زیر یک بنر بزرگ که موسیقی رایگان را برای میلیون‌ها اعلام می‌کرد مستقر کرد. نیویورکی ها به سخاوتمند بودن او فکر کردند و برای شنیدن کنسرت های رایگان هجوم آوردند، اما بارنوم برای استخدام بدترین نوازندگانی که میتوانست تلاش کرد و به زودی پس از شروع گروه مردم برای خرید بلیت موزه عجله کردند. یکی از اولین چیزهای عجیب و غریبی که بارنوم در سراسر کشور پیدا کرد جویس هس بود، زنی که ادعا می کرد 161 ساله است و او را به عنوان برده‌ای که زمانی پرستار جورج واشنگتن بوده است تبلیغ می کرد. پس از چند ماه جمعیت شروع به کاهش کرد. بنابراین بارنوم نامه‌ای ناشناس به روزنامه ها فرستاد و ادعا کرد که هس یک کلاهبردار باهوش است. او نوشت جویس هس یک انسان نیست بلکه یک رباته که از استخوان نهنگ ساخته شده. لاستیک هندی و فنرهای بیشمار، آنهایی که قبلا زحمت دیدن او را به خود نداده بودند بلافاصله کنجکاو شدند و آنهایی که قبلا او را دیده بودند برای یافتن اینکه آیا شایعه‌ای ربات بودن او حقیقت دارد یا خیر پول پرداخت کردند تا دوباره او را ببینند. در سال 1842 بارنوم لاشه چیزی را که ظاهراً یک پری دریایی است خریداری کرد. این موجود شبیه یک میمون با بدن ماهی بود، اما سر و بدن کاملا به هم متصل شده بودند. واقعا یک شگفتی بود. پس از مدتی تحقیقات بارنوم متوجه شد که این موجود به طرز ماهرانه‌ای در ژاپن گرد هم آمده است، جایی که این فریب باعث سر و صدای زیادی شده بود. او با وجود این مقالاتی را در روزنامه‌های سراسر کشور منتشر کرد که ادعا می‌کردند یک پری دریایی در جزایر فیجی دستگیر شده است. همچنین کاغذهای چاپ شده روی چوب را به همراه نقاشی‌هایی که پری‌های دریایی را نشان می‌داد جمع کرد. زمانی که او این نمونه را در موزه خود به نمایش گذاشت، بحثی ملی بر سر وجود این موجودات افسانه‌ای به راه افتاده بود. چند ماه قبل از مبارزات انتخاباتی بارنوم هیچ کس به پریهای دریایی اهمیت نمیداد و حتی از آنها خبر نداشت. حالا همه طوری درباره آنها صحبت می کردند که انگار واقعی هستند. جمعیت بی سابقه‌ای برای دیدن پری دریایی فیجی و شنیدن مناظره در این زمینه هجوم آوردند. چند سال بود بارنوم به همراه ژنرال تام تایپ، کوتوله‌ای 5 ساله‌ای از که بارنوم ادعا می کرد پسر انگلیسی 11 ساله است به اروپا سفر کرد.
او کوتوله را برای انجام بسیاری از کارهای برجسته تربیت کرده بود. در طول این تور نام بارنوم چنان توجهی را به خود جلب کرد که ملکه ویکتوریا آن الگوی متانت و کوتوله با استعدادش را در کاخ باکینگهام درخواست کرد. مطبوعات انگلیسی ممکن است بارنوم را مسخره کرده باشند، اما ویکتوریا به طور سلطنتی توسط او سرگرم شد و همیشه به او احترام گذاشت. تفسیر: بارنوم حقیقت اساسی را درباره جلب توجه درک کرد. وقتی چشم مردم به شما باشد، مشروعیت خاصی دارید. برای بارنوم ایجاد علاقه به معنای ایجاد جمعیت بود، همانطوری که بعداً نوشت هر جمعیتی یک پوشش نقره‌ای داره. جمعیت تمایل داره به صورت پیوسته عمل کنه. بعد از فردی که در خیابان آجر میچید، تعداد بیشتری نیز همین کار را خواهند کرد. آنها مانند خرگوش‌های گرد و غبار جمع میشوند، سپس با یک فشار ملایم وارد موزه شما میشوند یا نمایش شما را تماشا میکنند. برای ایجاد یک جمعیت باید کاری متفاوت و عجیب انجام دهید. هر نوع کنجکاوی در خدمت هدف خواهد بود، زیرا جمعیت به طور مغناطیسی توسط چیزهای غیر عادی و غیر قابل توضیح جذب می شوند و هنگامی که توجه آنها را جلب کردید هرگز آن را رها نکنید. اگر به سمت افراد دیگر منحرف شود، این کار را با هزینه شما انجام می دهد. بارنوم بیرحمانه توجه رقبای خود را جلب می کرد، زیرا می دانست که چه کالای ارزشمندی است. پس در ابتدای صعود به قلعه تمام انرژی خود را صرف جلب توجه کنید. مهمتر از همه کیفیت توجه مهم نیست. مهم نیست که نمایش های او چقدر بد بازبینی می شدند یا حملات به حقه های او چقدر شخصی تهمت آمیز بودند. بارنوم هرگز شکایت نمی کرد. اگر یک منتقد روزنامه به شدت به او بدگویی می کرد، در واقع او را به یک افتتاحیه دعوت می کرد و بهترین صندلی را در خانه به او می داد. حتی او برای اینکه نامش در روزنامه ها بماند جملاتی ناشناس به آثار خود می نوشت. از منظر بارنوم توجه، منفی یا مثبت، عنصر اصلی موفقیت او بود. بدترین سرنوشت دنیا برای مردی که آرزوی شهرت، افتخار و البته قدرت را دارد نادیده گرفتن است. اگر درباره به طور اتفاقی در برخی از نمایش‌های عمومی مانند دویدن با اسلحه شرکت کند، مطمئن می شود اسبی که دارد به زیبایی کاسپین شده است و خودش لباس مناسبی دارد، با شعارهای مناسب و ابزارهای متکبرانه برای جلب نظر تماشاگران. در جهت او به همان اندازه که سنگ لودستون آهن را جذب می کند. نکات کلیدی در قدرت: سوزاندن درخشانتر از اطرافیان مهارتی است که هیچ کس با آن متولد نمی شود. شما باید یاد بگیرید که توجه را به خود جلب کنید، به همان اندازه که سنگ لودستون آهن را جذب می کند. در ابتدای کار خود باید نام و شهرت خود را به کیفیت تصویری که شما را از سایر افراد متمایز می کند بچسبانید. این تصویر می تواند چیزی شبیه یک سبک لباس پوشیدن یا ویژگی شخصیتی باشد که مردم را سرگرم می کند و درباره آن صحبت می شود. هنگامی که تصویر ایجاد شد، شما ظاهری دارید، مکانی در آسمان برای ستاره خود.
این یک اشتباه رایج است که تصور کنید این ظاهر عجیب و غریب شما نباید بحث برانگیز باشد. اینکه مورد حمله قرار گرفتن به نوعی بد است. هیچ چیز نمیتواند دور از حقیقت باشد. برای جلوگیری از اینکه یک چشم نواز در تابه نباشد و بدنامی شما توسط دیگری تحت شعاع قرار نگیرد، نباید بین انواع مختلف توجه تبعیض قائل شوید. در پایان هر نوع به نفع شما کار خواهد کرد. دیدیم که بارنوم از حملات شخصی استقبال کرد و نیازی به دفاع از خود نداشت. او عمدن تصویر یک فرومایه را به تصویر می کشد. دربار لویی 14 شامل بسیاری از نویسندگان، هنرمندان، زیبایی‌های بزرگ و مردان و زنان با فضیلت بی‌عیب و نقص بود، اما از هیچ کس به اندازه دوک دو منحصر به فرد صحبت نمی‌شد. دوک کوتاه قد، تقریباً کوتوله و مستعد وقاحت ترین رفتارها بود. او با معشوقه شاه میخوابید و آشکارا نه تنها سایر درباریان به خود پادشاه نیز توهین میکرد. با این حال لوئیس چنان فریفته عجیب و غریب های دوک شده بود که نمیتوانست غیبهای او را در دربار تحمل کند. ساده بود. عجیب بودن شخصیت دوک توجه را به خود جلب کرد. وقتی مردم مجذوب او شدند به هر قیمتی او را می‌خواستند. جامعه مشتاق چهره‌های بزرگتر از حد معمول است، افرادی که بالاتر از حد متوسط هستند. پس هرگز از ویژگی‌هایی که شما را متمایز و توجه را به شما جلب می‌کند نترسید. بهتر است مورد حمله و حتی تهمت قرار بگیرید تا نادیده گرفته شود. این قانون بر همه حرفه‌ها حاکم است و همه حرفه‌ای‌ها باید ذره‌ای تبلیغات درباره آنها داشته باشند. دانشمند بزرگ توماس ادیسون می‌دانست که برای جمع‌آوری پول باید به هر قیمتی در معرض دید عموم باقی بماند. تقریباً به اندازه خود اختراعات، مهم نحوه ارائه آنها به مردم و جلب توجه بود. ادیسون آزمایش‌های بصری خیره کننده‌ای را برای نمایش اکتشافات خود با الکتریسته طراحی می‌کرد. او از اختراعات آتی صحبت می‌کرد که در زمان ربات‌ها فوق‌العاده به نظر می‌رسیدند و ماشین‌هایی که می‌توانستند از افکار عکاسی کنند و قصد نداشت انرژی خود را برای آنها هدر دهد. اما این باعث شد که مردم درباره او صحبت کنند. او هر کاری از دستش برمی آمد انجام داد تا مطمئن شود که بیشتر از رقیب بزرگش نیکولا تسلا، که در واقع از این درخشانتر و در عین حال نامش بسیار کمتر شناخته شده بود، مورد توجه قرار گرفت. در سال 1915 شایعه شد که ادیسون و تسلا مشترکاً جایزه نوبل فیزیک آن سال را دریافت خواهند کرد. این جایزه در نهایت به یک جفت فیزیکدان انگلیسی داده شد. بعداً مشخص شد که کمیته جوایز واقعاً به ادیسون مراجعه کرده است، اما او آنها را رد نموده و از تقسیم جایزه با تسلا خودداری کرده است. در آن زمان شهرت او اعمتر از تسلا بود و او فکر می کرد که بهتر است از این افتخار امتناع کند تا اینکه توجهی را به رقیبش بدهد که حتی از تقسیم جایزه حاصل می شد. اگر در موقعیت پستی قرار گرفتید که فرصت کمی برای جلب توجه شما فراهم می کند، یک ترفند مؤثر این است که به آشکارترین، مشهورترین و قدرتمندترین فردی که می توانید پیدا نمایید حمله کنید. هنگامی که پیترو خدمتکار جوان رومی در اوایل قرن 16 می‌خواست توجهات را به عنوان نویسنده اشعار به خود جلب کند، تصمیم گرفت
گرفت مجموعه‌ای از اشعار طنز را منتشر کند که پاپ و علاقه او به یک فیل خانگی را به سخره می‌گیرد. این حمله بلافاصله آرتیو را در معرض دید عموم قرار داد. حمله تهمت‌آمیز به فردی که در موقعیت قدرت قرار دارد نیز تأثیر مشابهی خواهد داشت. با این حال به یاد داشته باشید که پس از جلب توجه عموم، زمانی که عمل ممکن است نازک شود، از چنین تاکتیک هایی استفاده کنید. هنگامی که در کانون توجه قرار گرفتید، باید مدام آن را با تطبیق و تغییر روش جلب توجه خود تجدید کنید. اگر این کار را نکنید، عموم مردم خسته می شوند، شما را بدیهی می دانند و به سمت ستاره جدیدتری می روند. بازی نیاز به هوشیاری و خلاقیت مداوم دارد. پابلو پیکاسو هرگز به خود اجازه نداد که در پس زمینه محو شود. اگر نام او بیش از حد به سبک خاصی وابسته می شد، عمدن با یک سری نقاشی جدید که برخلاف همه انتظارات بود مردم را ناراحت می کرد. او معتقد بود که بهتر از چیزی زشت و آزاردهنده خلق کند تا اینکه اجازه دهد بینندگان بیش از حد با آثار او آشنا شوند. درک کنید مردم نسبت به فردی که می توانند اقداماتش را پیش بینی کنند احساس برتری می کنند. اگر با بازی برخلاف انتظاراتشان به آنها نشان دهید چه کسی کنترل را در دست دارد، هم احترام آنها را جلب و هم توجه زودگذر آنها را محکم می کنید. تصویر: کانون توجه. بازیگری که در این نور درخشان قدم می‌گذارد به حضور پررنگی دست می‌یابد. همه نگاه‌ها به اوست. در پرتو باریک مرکز توجه هر بار تنها برای یک بار جا وجود دارد. هر کاری را که لازم است انجام دهید تا حواس خود را بر آن متمرکز کنید. ژست‌های خود را آنقدر بزرگ، سرگرم کننده و رسوا کنید که نور روی شما بماند، در حالی که سایر بازیگران در سایه رها می شوند. قدرت: متظاهر باشید و دیده شوید. آنچه دیده نمی شود گویا نبوده است. این نور بود که برای اولین بار باعث شد همه خلقت بدرخشد. صفحه نمایش بسیاری از جاهای خالی را پر می کند، کاستی ها را می پوشاند و به همه چیز زندگی دومی می بخشد، به خصوص زمانی که شایستگی واقعی پشتوانه آن باشد. بخش دوم: ایجاد یک هوای اسرارآمیز. در دنیایی که به طور فزاینده‌ای پیش پا افتاده و آشنا در حال رشد است، آنچه مبهم به نظر می رسد فوراً توجه را به خود جلب می کند. هرگز به وضوح آنچه را که دارید، آنچه می دهید یا می خواهید انجام دهید بیان نکنید. همه کارت های خود را نشان ندهید. هوای اسرارآمیز حضور شما را افزایش می دهد. همچنین انتظار ایجاد می کند. همه شما را تماشا می کند تا ببیند که بعد چه اتفاقی می افتد. از رمز و راز برای فریب دادن، اغوا کردن و حتی ترساندن استفاده کنید. رعایت قانون. از آغاز سال 1905 شایعاتی در سراسر پاریس درباره یک دختر جوان شرقی که در خانه خصوصی می‌رقصید در لفافه پیچیده شد که به تدریج فراموش گردید. یک روزنامه‌نگار محلی که رقصیدن او را دیده بود گزارش داد زنی از شرق دور مملو از عطر و جواهرات به اروپا آمده بود تا بخشی از غنای رنگ و زندگی شرقی را به جامعه اشباع شهرهای اروپایی معرفی کند. به زودی همه نام رقصنده را شناختند: ماتاهاری. در اوایل آن سال در زمستان تماشاگران کوچک و منتخب در سالنی مملو از مجسمه‌های هندی و دیگر آثار باستانی جمع شدند و ارکستر موسیقی الهام گرفته از ملودی‌های هندو و چاو را
پخش می‌کردند. پس از منتظر ماندن و تعجب تماشاگران ناگهان ماتاهاری با لباس شگفت انگیز ظاهر شد. او سینه‌بند پنبه‌ای سفید پوشیده از جواهرات هندی داشت. نوارهای نگیندار در کمر ساروفون او را زیبا می‌کردند و جلوه‌ای به آن می‌بخشیدند. ماتاهاری می‌رقصید به سبکی که هیچ کس قبلا در فرانسه ندیده بود. تمام بدنش طوری می‌رقصید که انگار در حالت خلسه است. او به مخاطبان هیجان زده و کنجکاو خود گفت که رقص‌های او داستان‌هایی از اساطیر هندی و افسانه جاوایی را روایت می‌کند. به زودی پاریس و سفیران از سرزمین‌های دور برای دعوت به سالن با هم رقابت کردند، جایی که شایع شد ماتاهاری رقص‌های مقدس را به صورت برهنه ایجاد می‌کند. مردم می‌خواستند بیشتر درباره او بدانند. او به خبرنگاران گفت که در واقع هلندی است اما در جزیره جاوا بزرگ زندگی می‌کند. همچنین او درباره زمانی که در هند گذرانده است صحبت کرد، اینکه چگونه رقص‌های مقدس هندو را در آنجا یاد گرفته است و چگونه زنان هندی می توانند مستقیم تیراندازی کنند، سوار بر اسب شوند و قادر به انجام لوگاریتم و صحبت کردن در فلسفه هستند. در تابستان 1905 اگرچه تعداد کمی از پاریسی ها واقعا رقص ماتاهاری را دیده بودند، نام او بر لبان همه بود. همانطور که ماتاهاری مصاحبه های بیشتری انجام میداد، داستان خاستگاه او مدام تغییر می کرد. او در هند بزرگ شده و مادر بزرگش دختر یک شاهزاده خانم جاو بود. او در جزیره سوماترا زندگی می کرد، جایی که زمان خود را با اسب سواری سپری کرده بود. اسلحه در دست می گرفت و جانش را به خطر می انداخت. هیچ کس چیزی درباره او نمی دانست، اما روزنامه‌نگاران به این تغییرات در زندگی نامه او اهمیتی ندادند. آنها او را با یک الهه هندی موجود از صفحات بودا مقایسه کردند. هر آنچه تخیل آنها می‌خواست در این زن مرموز از شرق ببینید. در آگوست 1905 ماتاهاری برای اولین بار در ملأ عام اجرا کرد. ازدحام جمعیت برای دیدن او در شب افتتاحیه باعث شورش شد. او اکنون تبدیل به یک شخصیت فرقه شده بود و تقلیدهای زیادی ایجاد کرد. یکی از منتقدان نوشت ماتاهاری تمام شعر هند، عرفان، شهوت و جذابیت هیپنوتیزم کننده اون رو به تصویر میکشه. یکی دیگر خاطر نشان کرد اگر هند چنین گنجینه های غیر منتظره‌ای داشته باشه، همه فرانسوی ها به سواحل کنگ مهاجرت خواهند کرد. به زودی شهرت ماتاهاری و رقص‌های مقدس هندی او فراتر از پاریس گسترش یافت. او به برلین، وین دعوت شد. در طول چند سال بعد او در سراسر اروپا اجرا کرد. با بالاترین محافل اجتماعی مخلوط شد و درآمدی به دست آورد که به او استقلالی داد که به ندرت یک زن آن دوره از آن لذت می برد. سپس نزدیک به پایان جنگ جهانی اول او در فرانسه دستگیر و محاکمه و سرانجام به عنوان جاسوس آلمانی اعدام شد. فقط در جریان محاکمه حقیقت آشکار شد. در واقع ماتاهاری اهل جاو یا هند نبود. در مشرق زمین بزرگ نشده بود و یک قطره خون شرقی در بدنش نبود. نام اصلی او مارگارت تازل و اهل استان شمالی فریزلند هلند بود. تفسیر: وقتی مارگارتا در سال 1904 وارد پاریس شد، نیم فرانک در جیب داشت. او یکی از هزاران دختر جوان زیبایی بود که هر سال به پاریس هجوم می آوردند و به عنوان مدل هنرمندان، رقصنده های کلوب های شبانه یا نوازندگان در فولیبرگر کار می کردند. پس از چند سال
ناگزیر با دختران جوانتر جایگزین می شدند. اغلب به خیابانها می رفتند، به فحشا روی می آوردند یا به شهری که از آن آمده بودند باز می گشتند. مارگارتا جاه طلبی های بالاتری داشت. او تجربه رقص نداشت و هرگز در تئاتر بازی نکرده بود، اما در دوران جوانی با خانواده‌اش به سفر رفته و شاهد رقص های محلی جاو و سومانترا بود. مارگارتا به وضوح فهمید که آنچه در عمل او مهم است خود رقص یا حتی صورت یا شکل او نیست، بلکه توانایی او در ایجاد فضایی مرموز درباره خودش است. رمز و رازی که او خلق کرد نه فقط در رقصیدن، لباسها یا داستانهایی که می گفت و دروغهای بیپایانش درباره ریشه هایش نهفته بود، در فضایی قرار داشت که همه کارهای او را در بر می گرفت. هیچ چیزی نمی توانست به طور قطعی درباره او بگوید. او همیشه در حال تغییر بود و مخاطبانش را با لباسها، رقصها و داستانهای جدید غافلگیر می کرد. این هوای رازآلود باعث شد که عموم مردم همیشه بخواهند بیشتر بدانند و درباره حرکت بعدی او متعجب باشند. ماتاهاری از بسیاری از دختران جوان دیگری که به پاریس آمده بودند زیباتر و رقصنده خوبی هم نبود. آنچه او را از توده ها جدا می کرد، چیزی که توجه عموم را به خود جلب کرد و او را به شهرت و ثروت رساند، رمز و راز او بود. مردم مجذوب رمز و راز هستند چون نیاز به تفسیر مستمر است. هرگز از آن خسته نمی شوند. مرموز را نمیتوان درک کرد و آنچه قابل تصرف و مصرف نباشد قدرت میآفریند. نکات کلیدی در قدرت. در گذشته جهان مملو از بیماری‌های وحشتناک و ناشناخته، بلاها، مستبدان، دمدمی مزاج و راز خود مرگ بود. آنچه را که نمی توانستیم درک کنیم دوباره به عنوان اسطوره و ارواح تصور کردیم. ما در طول قرنها توانستیم از طریق علم و عقل تاریکی را روشن کنیم. آنچه مرموز و ممنوع بود آشنا و راحت شده است. با این حال این نور بهایی دارد در دنیایی که بیش از پیش پا افتاده می باشد که راز و اسطوره‌اش از آن بیرون کشیده شده است. ما مخفیانه آرزوی معماها، افراد یا چیزهایی را داریم که نمیتوان فوراً تفسیر، تصرف و مصرف کرد. این قدرت اسرارآمیز است. لایه‌هایی از تفسیر لازم است. تخیل ما را تحریک می نماید و ما را به این باور می کشد که چیزی شگفت‌انگیز را پنهان می کند. جهان آنقدر آشنا و ساکنانش آنقدر پیشبینی پذیر شده اند که آنچه در راز می پیچد تقریبا همیشه توجهات را به سمت آن جلب و ما را به تماشای آن وادار می کند. تصور نکنید که برای ایجاد فضای مرموز باید بزرگ و الهام بخش باشید. رمز و رازی که در رفتار روزمره شما تنیده شده و ظریف است، قدرت بسیار بیشتری برای مجذوب کردن و جلب توجه دارد. به یاد داشته باشید که بیشتر مردم پیشاپیش هستند. می توان آنها را مانند یک کتاب به باز خواند. مراقبت کمی برای کنترل کلمات یا تصویر خود دارند و به طرز ناامید کننده‌ای قابل پیش بینی هستند. به سادگی با خودداری، سکوت، گاهی اوقات بیان عبارات مبهم عمدن ناسازگار به نظر می رسید و به ظریف‌ترین راه‌های عجیب و غریب عمل و حاله‌ای از رمز و راز ایجاد می کنید. سپس افراد اطراف شما با تلاش مداوم برای تفسیر شما آن حاله را بزرگتر می کنند. هم هنرمندان و هم کلاهبرداران پیوند حیاتی بین مرموز بودن و جلب علاقه را درک می کنند. کنت ویکتور اشراف کلاهبرداران بازی را به کمال انجام داد.
او همیشه کارهایی انجام میداد که متفاوت بودند یا به نظر می رسید بی‌معنی بودند. او در بهترین هتل‌ها با یک لیموزین حاضر می‌شد که فردی ژاپنی رانندگی می‌کرد. هیچ کس تا به حال یک راننده ژاپنی را ندیده بود، بنابراین عجیب و غریب به نظر می‌رسید. لوستینگ گرانترین لباس‌ها را می‌پوشید و یا چیزهایی مانند مدال، گل و بازوبند بیجا حداقل در شرایط متعارف ظاهر میشد. این نه تنها بی‌مزه نبود، عجیب و جذاب دیده میشد. در هتل‌ها او را می‌دیدند که در تمام ساعات یکی پس از دیگری تلگراف‌هایی دریافت می‌کرد که توسط راننده ژاپنی‌اش برای او می‌آمد. تلگراف‌هایی که او با بی‌احتیاطی پاره می‌کرد. در واقع آنها تقلبی و کاملا خالی بودند. او به تنهایی در اتاق غذاخوری می نشست و کتابی بزرگ و به ظاهر چشمگیر می خواند. به مردم لبخند می زد و در عین حال دور می ماند. البته در عرض چند روز کل هتل غرق در علاقه به این مرد عجیب و غریب شد. تمام این توجه به لوستینگ اجازه داد تا افراد احمق را به راحتی جذب کند. آنها برای اعتماد او و شرکتش التماس می کردند. همه دوست داشتند با این اشراف مرموز دیده شوند و در حضور این معمای حواس پرتی حتی متوجه نمی شدند که کور شده اند. هوای اسرارآمیز می تواند افراد متوسط را باهوش و عمیق جلوه دهد. ماتا هاندری زنی را با ظاهر و هوش متوسط مانند یک الهه به نظر می رساند و رقصیدن او الهام بخش الهی است. فضای اسرارآمیز درباره یک هنرمند آثار هنری او را جذاب‌تر می‌کند. ترفندی که مارسل دوشان به خوبی اجرا کرد. خیلی آسان است که درباره کارتان کم بگویید، مسخره کنید و آن را با نظرات جذاب و حتی متناقض به زبان بیاورید. سپس عقب نشینی کنید و اجازه دهید که دیگران سعی کنند همه چیز را درک کنند. افراد مرموز دیگران را در موقعیتی پست قرار می دهند، یعنی تلاش برای کشف آنها به درجاتی که می توانند کنترل کنند ترس را در اطراف هر چیز نامطمئن یا ناشناخته ایجاد می کند. همه رهبران بزرگ می دانند که حاله‌ای از رمز و راز توجه آنها را به خود جلب و حضوری ترسناک ایجاد می کند. به عنوان مثال مائو تسه با هوشمندی تصویری مرموز را پرورش داد. او هیچ نگرانی درباره ناسازگار به نظر رسیدن یا تضاد با خودش نداشت. هیچ کس حتی همسرش هرگز احساس نکرد که او را درک می کند. بنابراین او بزرگتر از زندگی به نظر می رسید. همچنین این بدان معنی بود که مردم همیشه به او توجه می کردند و مشتاق بودند که شاهد حرکت بعدی او باشند. او موقعیت اجتماعی شما مانع از آن می شود که اقدامات خود را به طور کامل در رمز و راز بپوشانید. دست کم باید یاد بگیرید که خود را کمتر آشکار کنید. هر از گاهی به گونه‌ای رفتار کنید که با دیگران از شما تداخل نداشته باشد. به این ترتیب اطرافیان خود را در حالت تدافعی نگه می دارید و توجهی را که شما را قدرتمند می کند جلب می کنید. اگر درست انجام شود ایجاد معما نیز می تواند توجهی را که باعث وحشت دشمن شما می شود جلب کند. در طول جنگ دوم ژنرال بزرگ کارتاژی در لشکرکشی خود به روم ویرانی به بار آورد. هانیبال به زیرکی و دوگانگی معروف بود. اگرچه تحت رهبری او ارتش کارتاژ کوچکتر از رومیان بود، دائم بر آنها غلبه کرده بود. با این حال در یک مورد پیشاهنگان
هانیبال اشتباه وحشتناکی مرتکب شدند و سربازان او را به یک زمین باتلاقی با دریا در پشت آنها هدایت کردند. ارتش روم گذرگاه‌های کوهستانی را که به داخل خشکی منتهی می‌شدند مسدود کرد و ژنرال آن فابیوس به وجد آمد. سرانجام هانیبال را به دام انداخت. او با ارسال بهترین نگهبانان خود بر روی پاس‌ها روی طرحی برای نابودی نیروهای هانیبال کار کرد، اما در نیمه های شب نگهبانان به پایین نگاه کردند تا منظره مرموز را ببینند. صفوف عظیمی از چراغ‌ها در حال حرکت به سمت بالای کوه بودند. هزاران هزار چراغ. اگر این ارتش هانیبال بود، ناگهان 100 برابر شده بود. نگهبانان به شدت درباره اینکه این میتواند به چه معنا باشد بحث کردند. تقویت از دریا، نیروهایی که در منطقه پنهان شده بود، ارواح، هیچ توضیحی معنی نداشت. در حالی که آنها درباره شیاطین فکر میکردند، آتش در سراسر کوه شعله‌ور و صدای وحشتناکی از پایین به سمت آنها سرازیر شد. مانند دمیدن 1,000,000 شاخ، نگهبانان شجاعترین و عاقل‌ترین در ارتش روم با وحشت از پست‌های خود فرار کردند. روز بعد هانیبال از مرداب فرار کرده بود. ترفند او چه بود؟ آیا او واقعا شیاطین ساخته بود؟ در واقع کاری که او انجام داد این بود که دستور داد دسته هایی از شاخه ها را به شاخ هزاران گاو ببندند که با سپاهیانش به عنوان حیوانات باربر سفر می کردند. سپس شاخه ها را روشن کردند و این حس مشتعل های لشکر عظیمی را به وجود آورد که به سمت بالای کوه می رود. هنگامی که شعله های آتش تا پوست گاو ها سوخت، آنها به هر طرف کوبیدند، دیوانه‌وار نعره زدند و در سراسر دامنه کوه آتش به پا کردند. رمز موفقیت این دستگاه مشتعل‌ها آتش‌ها یا صداها به خودی خود نبودند، بلکه این واقعیت بود که هانیبال پازلی ساخته بود که توجه نگهبانان را مجذوب خود کرد و به تدریج آنها را به وحشت انداخت. از بالای کوه هیچ راهی برای توضیح این منظره عجیب وجود نداشت. اگر نگهبانان می توانستند آن را توضیح دهند، در پست‌های خود می ماندند. اگر در موقعیتی گرفتار در گوشه و کنار و در حالت تدافعی هستید، یک آزمایش ساده را امتحان کنید. کاری را انجام دهید که به راحتی قابل توضیح یا تفسیر نباشد. یک اقدام ساده را انتخاب کنید، اما آن را به گونه‌ای انجام دهید که حریف شما را ناآرام کند. روشی با تعابیر زیادی که باعث می شود نیت شما مبهم باشد. فقط پیش بینی ناپذیر نباشد. اگرچه این تاکتیک نیز می تواند موفق باشد، به قانون 17 مراجعه کنید. مانند هانیبال صحنه ای را خلق کنید که قابل خواندن نباشد. به نظر می رسد هیچ روشی برای جنون شما و هیچ قافیه یا دلیلی وجود ندارد. هیچ توضیح واحدی نیست. اگر این کار را درست انجام دهید، ترس و لرز را برمی انگیزید و نگهبانان پست‌های خود را رها می کنند. آن را تاکتیک جنون ساختگی هملت بنامید، زیرا هملت در نمایشنامه شکسپیر از آن استفاده می کند و ناپدری خود را از طریق رمز و راز رفتارش می ترساند. اسرارآمیز باعث می شود نیروهای شما بزرگتر و قدرت شما وحشتناکتر به نظر برسد. تصویر: رقص حجاب‌ها رقصنده را در بر گرفتند. آنچه آنها آشکار می‌کنند باعث ایجاد هیجان می‌شود. آنچه را پنهان می‌کنند علاقه را افزایش می‌دهد. جوهر رمز و راز: قدرت.
اگر فوراً خود را اعلام نکنید توقع را برمی‌انگیزید. کمی رمز و راز را با همه چیز مخلوط کنید. همین رمز و راز احترام را برمی‌انگیزد. وقتی توضیح می‌دهید خیلی صریح نباشید. به این ترتیب وقتی انسان‌ها را متحیر می‌کنید راه الهی را تقلید می‌نمایید. تغییر رویکرد در ابتدای صعود خود به اوج توجه را به هر قیمتی به خود جلب کنید، اما زمانی که بالاتر می روید باید دائما خود را وفق دهید. هرگز افکار عمومی را با همان تاکتیک خسته نکنید. هوای اسرارآمیز برای کسانی که نیاز به ایجاد حاله‌ای از قدرت و جلب توجه دارند معجزه می کند، اما باید اندازه‌گیری شده و تحت کنترل به نظر برسد. ماتاهاری با جعلهای خود بیش از حد پیش رفت. اگرچه اتهام جاسوس بودن او دروغ بود، در آن زمان این یک فرض معقول بود، زیرا همه دروغهای او باعث می شدند او مشکوک و شرور به نظر برسد. اجازه ندهید که هوای اسرارآمیز شما به آرامی تبدیل به شهرت فریب شود. رمز و رازی که ایجاد می کنید باید یک بازی و خطرناک به نظر برسد. تشخیص دهید که چه زمانی خیلی دور می شود و عقب بکشید. مواقعی وجود دارند که نیاز به توجه باید به تعویق بیفتد و زمانی که رسوایی و بدنامی آخرین چیزی است که می خواهید ایجاد کنید. توجهی که شما به خود جلب می کنید. هرگز نباید اعتبار افراد بالای سر شما را آزار دهد یا به چالش بکشد. به هر حال اگر آنها امن باشند در مقایسه نه تنها ناچیز، ناامید به نظر خواهید رسید. این هنر وجود دارد که بدانیم چه زمانی باید اخطار بگیریم و کنار بکشیم. لولا مونتز یکی از تمرین کنندگان بزرگ هنر جالب توجه بود. او توانست از پس زمینه ایرلندی طبقه متوسط تبدیل به معشوق فرانس لیست و سپس معشوقه و مشاور سیاسی پادشاه لودویگ باواریا شود. با این حال در سالهای آخر عمر حس نسبت خود را از دست داد. در لندن در سال 1850 قرار بود نمایشی از مکبث شکسپیر با حضور بزرگترین بازیگر آن زمان چارلز جانکین اجرا شود. همه پیامدهای جامعه انگلیسی این بود که آنجا باشند. شایع شده بود که حتی ملکه ویکتوریا و پرنس آلبرت نیز قرار است در انظار عمومی ظاهر شوند. رسم آن دوره ایجاب می‌کرد که همه قبل از آمدن ملکه بنشینند. بنابراین حضار کمی زودتر به آن رسیدند و هنگامی که ملکه وارد جعبه سلطنتی خود شد مراسم ایستادن و تشویق او را مشاهده کردند. زوج سلطنتی منتظر ماندند و سپس تعظیم کردند. همه نشستند و چراغ‌ها کم شدند. سپس یک دفعه همه نگاه‌ها به جعبه روبروی ملکه ویکتوریا چرخیدند. زنی از میان سایه ها ظاهر شد و دیرتر از ملکه روی صندلی نشست. لولا مونتز بود. او یک تاج الماس روی موهای تیره‌اش گذاشته و یک کت خز بلند روی شانه‌هایش پوشیده بود. مردم با حیرت زمزمه می‌کردند او شنل گل مریم را به زمین انداخته بود تا یک لباس یقه پایین از مخمل زرشکی نمایان شود. با چرخاندن سر حضار متوجه شدند که زوج سلطنتی عمدن از نگاه کردند به جعبه لولا مونتز اجتناب کردند. آنها از ویکتوریا پیروی کردند و لولا مونتز تا آخر شب نادیده گرفته شد. بعد از آن شب هیچ کس در جامعه شیک جرأت نکرد با او دیده شود. تمام قدرت‌های مغناطیسی او معکوس شدند. مردم از چشم او فرار می‌کردند. آینده او در انگلیس به پایان رسیده بود. هرگز برای جلب توجه بیش از حد حریص ظاهر نشوید، زیرا نشانه ناامنی است و ناامنی
قدرت را از بین میبرد. درک کنید مواقعی وجود دارند که به نفع شما نیستند که در مرکز توجه باشید. به عنوان مثال در حضور پادشاه، ملکه یا مشابه آن تعظیم و در مقابل سایه ها عقب نشینی کنید. هرگز رقابت نکنید. در پایان از شما دوستان عزیزم میخواهم برای حمایت بیشتر ما کانال ما را به دوستان خود معرفی کنید. برای انرژی بیشتر ما رو لایک کنید و برای ادامه پرقدرت‌تر سابسکرایب. تا درودی دیگر، درود و 200 بدرود.